خب قسمت 4.2 یه مثالی رو کتاب مطرح کرده که تو دل این مثال نحوه اسمبل کردن در واقع ماتریس های سفتی در واقع ماتریس سفتی المان های مختلف تیر رو اینجا آموزش میده، هرچند خیلی نکته خاصی نداره نسبت به اسمبل کردن معادلات المان های فنر، خرپا یا میله که حالا فصل قبل در مورد صحبت کردیم. روند حل مشابه هست، خیلی تفاوتی نداره. حالا اینجا برای ماتریس کای المان تیر برای یک مسئله که در واقع تو این شکل نشون داده شده این کار رو انجام داده. حالا اجازه بدید ما هم این کار رو به عنوان آخرین مطلب این جلسه انجام بدیم و مثالای بعدی کتاب که مثالای کامل تری هست رو انشالله در جلسه بعدی در موردش صحبت کنیم. شکل 4.6 رو شما مشاهده میکنید که از یک سمت، سمت چپ در واقع کلمت هست، درگیر هست، فیکسته و از سمت راست در واقع روی مفصل، روی تکیگاه مفصلی قرار داره و تو نقطه وسطش تحت بار قائم 1000 پوند و گشتاور خمشی متمرکز 1000 پوند فوتی در واقع قرار گرفته. خودش اشاره کرده که فرض کنید سفتی خمشی تیر EI و مقدارش ثابت باشه. حداقل تعداد المانی که برای این تحلیل در واقع این تیر میشه در نظر گرفت 2 المان هست. یه المان از انتهای سمت چپ شروع میشه، میاد تا در واقع نقطه 2 که نیروها اعمال شده، یعنی از این نقطه 1 تا نقطه 2 خب نه نیروی داریم، نه تغییر سطح مقطعی، تغییر جنسی چیزی نداریم. پس در نتیجه در واقع از سمت چپ که شروع میکنیم میایم به نقطه 2، این نقطه وسط اینو به عنوان یه المان در نظر میگیریم چون تو این نقطه نیرو و گشتوار متمرکز داریم. دوباره از نقطه 2 حرکت میکنیم به سمت راست تا میرسیم به تکیگاه، اینم میشه المان دوم که 2 المان در واقع در نظر گرفته خواهد شد. خب برای هر کدوم از این المان ها میاد و ماتریس کارو محاسبه میکنه. من یه نکته رو اینجا اشاره کنم، هرچند تو مثالهای بعدی هم قابل ذکر هست و میشه اونجا هم اشاره کرد، و اون این که در واقع این مثالی که الان اینجا شما مشاهده میکنید به لحاظ استاتیکی یک مسئله نامعین استاتیکیه، دقت میکنید، چون دو تا مچول اینجا داریم، یه مچول اینجا، با توجه به معادله تعادل این دو تا هست، یه زیگما اف وای و یه زیگما ام حوله یه نقطه مساوی صفر، میرسیم به 2 معادله تعادل ولی 3 مچول داریم. اینی که این میشه این مسئله نامعین استاتیکی و شما اینو تو استاتیک نمیتونید تحلیل کنید. تو مسئله روابط سازگاری، روابطی که حالا اونجا گفته میشد با من روابط کمکی، و از اون روابط کمکی استفاده میکردید و میتونستید مسئله رو در واقع تحلیل کنید و حلش کنید و ریاکشن ها رو پیدا کنید، دیفلکشن خیز رو محاسبه کنید و حالا باقی داستان. اما اینجا در واقع تو فاینایت المنت ما این داستان رو نداریم، یعنی تو فاینایت المنت چه مسئله معین استاتیکی باشه چه نامعین استاتیکی باشه روند برخورد یکسانه دیگه. اینکه بخوام یه معادله سازگاری اضافه وارد کنیم مازاد برای اون چیزای استاتیکی، نه، تو دل مسائل خودش، تو دل تحلیل خودش وارد میشه و اصلا روند تحلیل فرقی نمیکنه. بگیم حالا اینو با دانش در واقع دانش استاتیکی قبلا نمیتونستیم حل کنیم، باید میرفتیم سراغ اون چیزایی که از معادل مساله یاد گرفتیم بعد در واقع بتونیم تحلیل رو انجام بدیم، ولی اینجا این داستان برقرار نیست. تو فاینانت المنت روند تحلیل مسائل معین و نامعین شبیه همه، خیلی تفاوتی در واقع نخواهد داشت. خب برای المان 1 و همچنین المان 2 ماتریس کا تشکیل شده که شما اینجا در واقع مشاهده میکنید. ماتریس کای المان 1، ماتریس کای المان 2، ماتریس کای المان 1 بین نودهای 1 و 2 هست که میبینید V1، V1، V2 و V2 درجات آزادی نودهای 1 و 2 هست. حالا اینجا ستون‌ها رو شماره گذاری کردیم، سطران به همین صورت مشابه هست، حالا آورده نشده چون دیگه به اندازه کافی نکات تکرار شده تو فصل قبل. و همین صورت برای المان دوم هم کای 2 تشکیل شده که مشاهده میکنید باز سطح ستون ها V2، V2، V3 و V3 سطح ستون ها به این صورت در واقع شماره گذاری شده. ماتریس کاهاشون عین همه، ماتریس کای المان 1 و 2 عین هم هست، فقط خب در واقع ماتریس کای المان 1 بین نوت های 1 و 2، ماتریس کای المان 2 بین نوت های 2 و 3 هست که خب تفاوت داره. حالا برای اسمبل کردن قبلا چیکار میکردیم؟ قبلا میومدیم میگفتیم با توجه به اینکه در واقع این
کل استراکچر تیر در واقع سه تا نود داره و هر نود توی تیرها هم 2 درجه آزادی میشه 6 درجه آزادی. یعنی ماتریس کای اسمبل شده ای من بایستی از اردر 6 باشه، بایستی تعداد کلی درجه آزادی رو در نظر بگیریم. خب یه ماتریس کای 6 در 6 تشکیل میدیم به این صورت، رابطه دوی که شما اینجا مشاهده میکنید یه ماتریس کای 6 در 6 تشکیل میشه اینجا، حالا رابطه کلی نوشته شده ولی در کل میشه اینو گفت که یه ماتریس کای 6 در 6 تشکیل شده، سطح ستونه ماتریس کای کل 6 در 6 به صورت v1 فی 1، v2 فی 2، v3 فی 3، سطح ستونش به این صورت شماره گذاری شده، متناظرش v ها با در واقع v1 با f1 y، f1 با m1، v2 با f2 y، f2 با m2، v3 با f3 y و f3 با m3 در واقع متناظرن در واقع قرار داده میشه و به این صورت ماتریس کار رو میتونیم ما ستستوناش رو شماره گذاری کنیم. ستستونایی که شماره گذاری کردیم این بردارها بایستی متناظر با اون شماره گذاری ستستونها باشه که در واقع ماتریس بردار جابجایی و بردار نیرو کاملا متناظر با اون بردار در واقع با اون شماره گذاری ستستون ماتریس کای کل هست. بعد میایم مثل قبل دیگه اینجا الان مثلا میشه درایه v1 ماتریس کا که باید بره توی ماتریس کای کل جایگزین بشه، این میشه درایه مثلا سطر v1 ستون فی1، این میشه درایه سطر v1 ستون v2، به همین صورت بقیه درایه همه این 16 تا درایه و همه این 16 تا درایه ماتریس کا، همه این 32 تا درایه بایستی بره اینجا جمع بشه و میبینی که در نهایت به این صورت در واقع ماتریس کای کل، ماتریس کای اسمبل شده در واقع تشکیل میشه. خب بعد از محاسبه روابط نیرو جابجایی کل و یا ماتریس استیفنس کل بایستی ما اعمال شرط مرزی رو داشته باشیم که شرط مرزی هم واضح اینجا که تو نقطه یک گیر داره، هم خیز شیب صفر و هم شیب، خیز و شیب هر دو در نقطه یک صفرن، که یعنی هم V1 صفر هم F1. نقطه دو خب هر دو تا آزاد مقدار داریم. تو نقطه سه هم واضحه که خیز صفر ولی شیب داریم و در نتیجه مشاهده میکنید که F1 V1 و V3 صفرن، خیز در نقطه 3 صفره ولی شیب در نقطه 3 غیر صفره. سطح ستون متناظر با اینا رو حذف میکنیم، یعنی سطح ستون اول متناظر با V1، سطح ستون دوم متناظر با F1، سطح ستون پنجم متناظر با V3 دیگه مشاهده میکنید دیگه، عضو پنجم دیگه، مؤلفه پنجمه، سطح ستون پنجم متناظر با V3 رو حذف میکنیم و میرسیم به این معادله که این معادلات بعد از حذف سطح ستون های متناظر با درجه آزادی 0 دست اومده و میبینید که F1 Y FM1 در واقع ریاکشن تکرار سنت حذف شدن، F2 Y مقدارش 1000 پونده ولی چون به سمت پایین منفی جایگزین شده، M2 هم 1000 پوند فوت پاد ساعت کرد بوده بس نتیجه مثبت، این چون پاد ساعت کرده طبق اون قراردادی که تو شکل 4-1 داشتیم مقدارش مثبت باید جایگزین بشه، و M3 درایه آخر چون توی نقطه 3 هیچ گشتوار خمیشی اعمال نشده پس M3 صفره و این در واقع مؤلفه ها اینجا هستن و میشه به سادگی با معکوس گیری از این ماتریس و ضربش تو این بردار V2 F2 و F3 رو در واقع محاسبه کرد. حالا کتاب تا همینجا پیش رفته و مثال کاملی که دیاگرام نیروی بروشی و گشتوار خمیشی رو رسم میکنه و این مثال کاملا جامع هست رو توی مثال بعدی کتاب تحلیل کرده و اجازه بدید دیگه ادامه بحث رو من برای مثال 4-1 در جلسه بعدی در هفته بعدی در موردش صحبت کنم. تا هفته آینده خدا نگهدار.